سلام به هم به کیلرهای گل. اسم من کیلر، اینجا کانال منه. به کانال من خیلی خوش اومدین. به کیلرهای گل امروز اومدیم با یه ویدیوی متفاوت. قراره که داخل کانالمون برای اولین بار یک کیلر رو با هم دیگه بسازیم. همراه من باشه که می‌خوایم این ربات خوشگل رو با هم دیگه درستش بکنیم. حتما همین کانال من رو سابسکرایب بکنید، لایک خوشگل ویدیو بدین و زنگولش هم فعال بکنید و بیال قرارش بدین که تا ویدیو میذارم با خبر بشین و تشریح بدین ویدیو من رو ببینید. خیلی عشقین. دم تک تکتون گرم که من لطف دارین و دارین از من حمایت می‌کنید.
لذت کافی رو برده باشین. اگر حال کردین با این ویدیو حتما همین کانال من رو سابسکرایب بکنید، لایک خوشگل ویدیو بدین و زنگولش هم به خاطر خودتون فعال بکنین که تا ویدیو میذارم با خبر بشین و تشبیه این ویدیو من رو ببینین. خیلی خیلی عشق این دم تک تکتون گرم که لطفا می‌دارین از من حمایت میکنید. بچه‌ها لطفا نظراتتون هم راجع به این ویدیو برام داخل کامنت ها بنویسین. دم تک تکتون گرم که تا آخر ویدیو همراه من بودین. تا ویدیو بعدی فعلا.